فصل دوم. دو روز بعد در قانای جلیل جشن عروسی برپا بود و مادر عیسی در آنجا حضور داشت. عیسی و شاگردانش نیز به عروسی دعوت شده بودند. وقتی شراب تمام شد، مادر عیسی به او گفت: آنها دیگر شراب ندارند. عیسی پاسخ داد: این به من مربوط است یا به تو؟ وقت من هنوز نرسیده است. مادرش به نوکران گفت: هر چه به شما بگوید انجام دهید. در آنجا 6 خمره سنگی وجود داشت که هر یک در حدود 80 لیتر گنجایش داد و برای انجام مراسم تطهیر یهود به کار می رفت. عیسی به نوکران گفت: خمره ها را از آب پر کنید. آنها را لبالب پر کردند. آنگاه عیسی گفت: اکنون کمی از آن را نزد رئیس مجلس ببرید. و آنها چنین کردند. رئیس مجلس که نمی دانست آن را از کجا آورده بودند، آبی را که به شراب تبدیل شده بود چشید. اما خدمتکارانی که آب را از چاه کشیده بودند از جریان اطلاع داشتند. پس رئیس مجلس داماد را صدا کرد و به او گفت: همه بهترین شراب را اول به مهمانان می دهند و وقتی سرشان گرم شد آن وقت شراب پستر را می آورند. اما تو بهترین شراب را تا این ساعت نگاه داشتی. این معجزه که در قانای جلیل انجام شد اولین معجزه عیسی بود و او به وسیله آن جلال خود را ظاهر کرد و شاگردانش به او ایمان آوردند. بعد از آن عیسی همراه مادر، برادران و شاگردان خود به کفرناهم رفت و چند روزی در آنجا ماندند. چون عید فصح یهود نزدیک بود، عیسی به اورشلیم رفت. در معبد اشخاصی را دید که به فروش گاو و گوسفند و کبوتر مشغولند و صرافان هم در پشت میزهای خود نشستند. پس با طناب شلاقی ساخت و همه آنان را با گوسفندان و گاوان از معبد بیرون راند و سکه های صرافان را دور ریخ و میزهای آنها را واژگون ساخت. آنگاه به کبوتر فروشان گفت: اینها را از اینجا بیرون ببرید، خانه پدر مرا به بازار تبدیل نکنید. شاگردان عیسی به خاطر آوردند که کتاب مقدس می‌فرماید: آتش اشتیاق نسبت به خانه تو در من شعله‌ور است. پس یهودیان از او پرسیدند: چه معجزه‌ای می‌کنی که نشان بدهد حق داری این کارها را انجام دهی؟ عیسی در پاسخ گفت: این خانه خدا را ویران کنید و من آن را در 3 روز برپا خواهم کرد. یهودیان گفتند: ساختن این معبد 46 سال طول کشیده است. تو چطور میتوانی آن را در 3 روز بنا کنی؟ اما معبدی که عیسی از آن سخن میگفت بدن خودش بود. پس از رستاخیز او از مردگان، شاگردانش به یاد آوردند که این را گفته بود و به کتاب مقدس و سخنان عیسی ایمان آوردند. در آن روزها که عیسی برای عید فصح در اورشلیم بود، اشخاص بسیاری که معجزات او را دیدند به او گرویدند. اما عیسی به آنان اعتماد نکرد، چون همه را خوب می‌شناخت و لازم نبود کسی درباره انسان چیزی به او بگوید، زیرا او به خوبی می‌دانست که در درون انسان چیست.